أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما وعملا والهمني بالصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. سلام به شما بچه‌های فوق‌های دهم، من و چند از دانش آموزان عزیزی که سرقواره من هستن اینجا در خدمتتون هستیم برای آموزش ترجمه درس چهارم و قواعدش. انشاءالله با کمک هم دیگه بهترین روش رو پیاده خواهیم کرد و در درس عربی موفق خواهیم شد. من متولی هستم، دبیر پایه دهم دبیرستان صحرا، و در خدمت شما عزیزان درس رو پیش خواهیم برد. قبل از هر چیز دقت بفرمایید که این فیلم آموزش قواعد درس چهارم سال دهم است، متن و قواعد. انشاءالله جلسه آینده فیلم برداری در مورد درس چهارم حل تمرین ها بگیری خواهیم کرد. امیدوارم تا اینجا شما سه درس اول رو خونده باشید. فیلم مربوط به حل نمونه سوال میان نوبت سه درس اول رو که براتون فیلم ضبط کردم دیده باشید و آماده باشید و هم کار جدید رو ادامه بدهید. خواهش میکنم توجه بفرمایید. قبل از هر چیز ما باید در مورد درس چهار به نکته هایی که میگم توجه بفرمایید. نکته هایی هست واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا. برای اینکه تصویر بهتر شود گاهی من از تصویر بیرون میرم و کنار وای میستم که شما تصویر رو بهتر ببینید. اینجا یه عبارتی داریم واعتصموا بحبل الله جمیعا ولا تفرقوا و به ریسمان الهی چنگ بزنید و متفرد نشوید. جمله ای که در این پایین شما میبینید اجازه بدید من وسیله کمک آموزشی رو بردارم. ان هذه امتكم امه واحده وانا ربكم فاعبدوني. قطعا این امت شما امتی یگانه است، بیگمان این امت شماست، امتی یگانه است و من پروردگار شما هستم، پس مرا بپرستید. فعبدون می بوده، یه افتاده کسرش رو گرفته. احسنتم جزاکم الله که اینقدر قشنگ دقت کردید. خب این قدم اول. قدم دوم بریم سراغ متن درس چهار با کمک همدیگه. حتی سبرابه درس چهارم نکته اولی که خواهش میکنم بهش توجه کنید این است که این درس، درس چهار که عبارت تعایش و سلمی ابتداشه، تعایش باب تفاوله، تعایش باب تفاوله. یعنی چی؟ یعنی اینکه یک مصدر است، یک مصدر اسم است، الف لام گرفت، سلمی هم الف لام گرفت. از این میفهمیم که ترکیب ما یه ترکیب وصفیه. سلمی از سلامت میاد. تو زیارت عاشورا از انی سلمون به من سالم میکنم. سلم یعنی سلامت، هم مسالمت میکنم با کسی که با شما ها مسالمت آمیز رفتار کنه. از تعایش و سلمی یعنی زندگی با هم دیگه، چون تو باب تفاول مشارکت ازش میفهمیم، زندگی یه نفره نیست. تفاول و مفاعله توش یه با هم دیگر داره تو معنیش. از تعایش یعنی زندگی کردن، منتها نه هر زندگی کردنی، با هم زندگی کردن. با هم زندگی کردن به صورت چی؟ مسالمت‌آمیز. پس زندگی مسالمت‌آمیز با هم معنیش این میشه دقیقش. لقد كانت
خب من برای اینکه شما بهتر ببینید مجبورم همین یه مقدار بزرگترش کنم. بله همین که خودم پس تو تصویر به خارج میشم که شما رو اذیت نکنم. پس میشینم اگاهی برمیدونم که شما بهتر ببینید. لقد كانت رسالة الإسلام على مر العصور قائمة کدومشه؟ قائمتنه چون کانه اومد و قائمتن میشه قائمتن على اساس المنطق و اجتناب الاساحت تا اونجا جمله تمام یه نقطه ویدیو داره قال فإن الله يقول حالا تا اینجا مهمن لقد که عدات تأکید لا و قد یعنی حتما به تأکید رسالت یعنی پیام اسلام على مر العصور یعنی در طول زمانها عصرها دورها پس معنیش اینجور میشه قطعا پیام اسلام در گذر زمانها بر اساس منطق و دوری از بدی اصابت چون علف لام گرفته میتونیم بگیم همه بدی ها میتونیم بگیم هر بدی کدوم قشنگتره؟ هر بدی دوری از هر بدی استوار بوده است قائمت یعنی استوار پابرجا استوار بوده است. خب میریم بعدی چی گفته؟ فإن الله يقول پس همانا خدا میفرماید خدا چی میفرماید ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي احسن خوبی و بدی یکسان نمیباشد لا تستوي مساوی نیست برابر نیست یکسان نمیباشد ادفع بالتی هی احسن تو پرانتز تو رو بنویس تو آن را با بهترین روش دفع کن فاذا بینت و بینه عداوه فاذا الذی بینک و بینه عداوتان کأنه ولی حمیم یعنی چی؟ یعنی اینکه پس آنگاه میبینی یعنی تو پرانتز میبینی یعنی مفهومش اینو به ما میرسون پس آنگاه میبینی کسی که بین تو و او بینک و بینه عداوت بین تو و بین او دشمنی است گویی کهنه یعنی گویی که او کر یعنی گویی انه که او یعنی او گویی که او یک دوست گرم و صمیمی است ولی یون یک دوست ناشناس ولی یون حمیمون یک دوست گرم و صمیمی است
یعنی اگر رفتار غلط دیگری رو مثل امام حسن مجتبی با رفتار خوب تلافی کنیم، مثل این میمونه که کم کم اون طرف بعد یه مدت یه دوست صمیمی و گرم تو خواهد شد، یعنی روش نمیشه غیر از این با تو رفتار کنه. ان القرآن یأمر المسلمین ان لا یسبوا معبودات المشرکین والکفار فهو یقول. همان قرآن به مسلمانان امر میکند، ان همان قرآن قرآن یأمر امر میکند مسلمانان را، یعنی به مسلمانان امر میکند، ان لا یسبوا که خدایان مشرکان و کافران را دشنام ندهند. فهو یقول یعنی قرآن یقول، فهو یقول اونجا گفتش، یعنی پس قرآن میگوید، ما میگوید چون در باره قرآنه معنی میکنیم میفرماید، پس آن میفرماید یعنی قرآن میفرماید. چی میفرماید؟ وَلَا تَصُبُّ الَّذِينَ يَدْعُونَ مِن دُونِ اللَّهِ فَيَصُبُّ اللَّهِ، معنی کسانی را که به غیر، کسانی را که به غیر خدا میخوانند، به غیر خدا من دون الله یعنی غیر خدا جز خدا، کسانی را که به جز خدا یا به غیر خدا میخوانند، یعنی کسانی که شما را دعوت میکنند که به غیر خدا سجده کنید، رکوع کنید، اونا رو داره میگه، به غیر خدا میخوانند یعنی کافر، یا در دشنام ندهید، لا تصبو دشنام سب یعنی دشنام ندهید، دشنام ندهید ایصبو الله، چرا؟ چون پس در نتیجه آنها خدا را دشنام می‌دهند. یعنی چی؟ یعنی اگر شما فوش بدی جوابش تشکر که نیست که، جوابش چیه؟ فوش. شما اونا رو فوش میدین، اونا خدای شما رو فوش میدن، میگه فوش نده. یه نکته عجیب انحرافی داره این دفت، اون نکته رو خوب دقت کن. اولا اونی که تو قرآن در موردش صحبت شده فوشه، چون فوش همیشه بده، فوشه، نفرین نیست، لعنت نیست، چون تو قرآن میفرماید فجعل لعنت الله علی الکافرین، یعنی ای پیامبر بگو لعنت خدا بر کافران، پس لعنت با سب با دشنام فهم کن. این نکته اول. کتاب شما اول سب کنی یه بعد نتیجه‌گیری که بخواد کنه همه چیز شامل میشه، لعنت هم شامل میشه. این نکته انحرافی کتاب شما هست، تو باید بهش دقت کنی. پس فوش دادن همیشه بچه ها بده، چه به ترامپ باشه، چه به مادرش باشه، چه به خواهرش باشه، چه به دخترش باشه، چه به فامیلاش باشه، فوش بده، فوش و اسلام قبول نداره. پس فوش بده. اونی که خوبه اینی که خدا کسی رو، یا خوبه یعنی چی؟ یعنی اجازه داریم اینی که خدا کسی رو لعنت کنه، یعنی لعنت خدا رو براش قرار بدیم، این اجازه داریم. پس میگیم لعنت الله علی مثلا ظالمین و الکفار و المعاندین، اینه داره. خدا دوباره گفته قوانین سه
سب یعنی دشنام دادن، فوش دادن، فوش خوب نیست. الاسلام یحترم الادیان الالهیه، اسلام به دینهای الهی احترام میگذارد یا محترم میشمارد. اسلام دینهای الهی را محترم میشمارد. منظورش کدام دین هاست بچه ها؟ از همون دین هایی که دارای کتاب هستند، یعنی بهشون میگیم اهل کتاب، یعنی از طرف خدا با کتاب آمدند، نه دین های صاف بگی. چون الان بعضی از این ها آمدن گفتن اون کتاب دیگه جوابگو ما نیست، خودمون باز خودمون یک کتاب می‌نویسیم. اینجوری شده دیگه، اونا رو نمیدونم. مثلا بعضی از اینا آمدن 3-4 تا فرقه شدن، یه فرقه شون اومده گفته که اصلا کتاب ها رو بزنیم که ما خودمون کتاب بنویسیم، خودمون حق داریم. اونا رو نمیدونم، اونا رو میگه که کتابشون عواصم اومده. خب پس ادیان الهیه تو قرآن معلومه کیان. قول یا اهل کتاب، به پیامبر خدا، خدا بفرماد به پیامبر خودش، قول بگو ای اهل کتاب. اهل کتاب بچه یعنی همون ادیان الهی. آقا پیروان ادیان الهی رو بهش میگن اهل کتاب. اهل کتاب بگو ای اهل کتاب، یعنی دین های دارای کتاب آسمان. سر دسته هاشون هم یهودی ها و نصرانی ها دیگه، یهودی ها و مسیحی ها دیگه، درسته؟ بیایی از کلمه ای که تعالو خب این تعالوه، تعالو این واب الف باده جلوش، از معلوم میشه این واب اون واب صرف اصلی کلمه نیست. کدوم وابه؟ تفاول امره، اون تا واب واب اصل کلمه ما نیست. چرا؟ چون جلوش الف اومده. از این الف میفهمیم این واب اصل صرف اصلی نیست. پس چه وابیه؟ واب جمع. از این تعالب، تعالب که میبینید تعالب فعل جمع مفرد نیست، امر جمع، یعنی بیایید جمع. حالا فهمید این حرف به چه درک میخوره؟ حرف زینت که میگفتن حرف اقدس نیست، نه حرف زینت نه حرف اقدسه، این حرفه، این حرفه چیه؟ بفهمیم که این واب اصل کلمه هست یا واب جمع. درست معنیش کنیم این واب جمع، باید بگیم بیایی، نه باید بگیم بیایید. بیایید از کلمه ای که میان ما و شما یکسان است پیروی کنیم، به سوی کلمه ای که مساوی است میان ما و میان شما. خب چیکار کنیم؟ بیایید بریم به سوی این، یعنی چی؟ بیاین از این چیکار کنیم؟ پیروی کنیم. سوا یعنی مساوی، یکسان. خب حالا اون کلمه چی؟ الله. این الله مخفف ان و لا، ان لا در هم ادغام شد چه چی؟ الله. ان که اومد به بازار زمه میشه دلازار. اینجا اول نعبودو چه فعلی بود؟ نعبودو اولش نون داره، متکلم معلقه، نحنو نعبودو یعنی همه شخص جمعه، نحنو نعبودو، نعبودو بودو، بودو که نعبودو اومد، نعبودو
اینجا شد نقب و در. چرا شد نقب و در؟ به دلیل این ان. یه ان اینجا بود، یه لا بعدش بود. ان که اومد به بازار زمه میشه درازار. ان رو میکنی تو سر نقب و دو میشه نقب و در. صدای هرش در میاد ان نقب و در. فهمیدی چه این شروع؟ خب این که جز خدا را نفلستیم، گفتیم میشه بشین با هم یه سر یه صحبت هایی که با هم مشترکی حرف بزنیم. چی بود اون صحبت های مشترک؟ این که ان لا نعبده نفرستیم. نگفت نباید بپرستیم ما، یعنی نه این نکرد. نفرستیم یعنی نمیپرستیم. نمیپرستیم دیگه، کلام مشترک اون میناسی. یکی اینه که جز خدا رو چی؟ نمیپرستیم دیگه. نفرستیم جز خدا را نفرستیم. ولا نشر که. آقا این نشر کو بود؟ اشرکه یشرکو اشرک اشراک یشرکو بود. یشرکو باب افعال مضارع بود، صرفش میکنیم. یشرکو یشرکانی یشرکونه تشرکو تشرکانی یشرکونه تشرکو تشرکانی تشرکونه تشرکونه تشرکانه تشرکونه اشرکو نش نشرکو. این نشرکو بود. نشرکو یه دونه هر این اول اومد زد همه رو خراب کرد. ان با این واوه که بهش میگن واوه عطف، فرمولش از اینجا پدید رو سر این نشرکو شد. ان نبوده، ان نشرکه. ان که اومد به بازار زمه میشه دلازار. زمه در میشه به فتح. گفت ان هم نشرکه. معنی کن این که جز خدا را نفرستیم و چیزی را برای او شریک قرار ندهیم. حتی گردونه با شریک قرار ندهیم. ببخشیم در راه خدا میردیم. بعد میگم آقای جاسو صحبات هم که باشیم که دیگه میشه. خب یوهی یوهی کتب قرآن علا حریت العقید. یوهی کتب قرآن علا حریت العقید تأکید میکنه چون مزاره اون تأکید میکنه. خب اون منظورش که قرآن بر آزادی عقیده تأکید میکنه. لا اکراه فی الدین. اجوای داری. خب اینجا پیچ دوم انحراف رو باید باز کرد. پیچ دوم انحراف این است. دین یعنی چی؟ دین همون انحراف شده ادیان الهیه. ها؟ مثلا
نجات معلمه. نه خیر، دین یعنی روش. درسته؟ یعنی روشی که انسان برای سعادت برمی‌گزیند. تعریف گوش بده، روشی که انسان برای سعادت برمی‌گزیند. نه هر چیزی. اینه میگه که آقا اجبار نیست. آقا تو مسیر سعادت تو دوست داری این بری بری، ولی تو مسیر سعادت یه بزرگراه، یه شاهراه، صراط مستقیم. صراط یعنی شاهراه. خب یکی دلش میخواد تو باند اول بره، یکی دلش میخواد باند دوم. مثال خب یاد بگیر اینا رو، هیچ کجا بهت نمیگم. تو صراط در عربی یعنی شاهراه، سبیل یعنی بزرگراه، طریق یعنی راه، خیابون، شارع یعنی خیابون. خوب دقت کن. زقاق یعنی کوچه. پس کوچولو داری میریم به بزرگ. زقاق تو هر شارع چند تا زقاق پیدا میشه. شارع یعنی خیابون. درسته؟ سبیل. سبیل یعنی بزرگراه. تو هر بزرگراه چند تا شارع وجود داره. صراط یعنی شاهراه. شاهراه یعنی همه راه‌های بزرگ و بس میشه. خب به من میگید که الان یه جاده کمرمندی. ها؟ خب بفرمایید که لا اکراه هست به دین، یعنی آقا در روش سعادتمندی که شما برمی‌گزینید، یه وقت دلت میخواد فقط به واجبات عمل کنی و مستحبات نمیخواد. تو مستحبات کتکت نمیزنن. آقا مستحب به شما با آب وضو اول صبح نماز بخونی، آب وضو تو خوش نکنی. آقا دلیم یک میزنم نمیتونم. آقا خب اون مستحبه، ولی اگه باز مرگت بشه بهتر خوش بش کنی. ها؟ پس در واجبا یه نفر دوست داره فقط حرام‌ها رو کنار بذاره و به واجبا عمل کنه، برای بقیه کارها دوست نداره. آقا اجبار نیست. اینجاش کجاست؟ به قول استاد ما تو تبیله بهش. یعنی چی؟ یعنی خوردن و خوابیدن فقط اونجا داره. بالاتر از این این روش اینجوری انتخاب. یکی دیگه دلش میخواد به مستحباتم چی؟ عمل کنه. این کار بده، این کار خوبه، این کار زشته، این کار از شما قبیحه. این بهش میگم جاش تو بهشت هست، ولی تو بهشت تبیلهش نه، بهشت اخلاق میبرمش. یه جایی که مال کسایی که اینا رو هم رعایت میکنن، اخلاق مردانن. آها این هم اجبار نیست. یکی دیگه میخواه همه تو راه سعادت هم همهش میبینن تو بهشت. درسته؟ یکی دیگه از اونا کسی که دلش میخواد علاوه بر این نگاه کنه ببینه کیو داره عبادت میکنه، در مقابل خدا خاضعانه گریه میکنه تو نمازش، خضوع داره، تواضع داره، دل رو زده به دریا، غیر خدا هیچ چیزی رو نمیخواد تو زندگیش، از همه چی غیر خدا بریده، فقط خدا رو دوست داره. همه چی هم داره ها، بوگاتیش سر جاشه، ویلا تو شمال داره، باغ گردو تو جاست داره، اما شیر فروشیه کل فیروزی مالا اونا. اما دل به این چیزا نمیبنده، دل نمیبنده. این مقامش میره عرفان. به خود چیه؟ مقامش با این میره بهشت عرفان. بهشت هشت طبقه داره. آقا هر کدوم راه ها رو داره میخوام برو، ولی دین معنی داره. به چه دلیل متبری حرفو میزنه؟ برای اینکه آیه 84 سوره آل عمران میگه که الدین عند الله الاسلام، یعنی دین نزد خدا تسلیم شدن به خداست، نه تسلیم شدن به غیر. اگه معنی کنیم تسلیم شدن، اگر بگیم اسلامی که ما میگیم یعنی اسلامی که پیامبر آورده، ولن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه، هر کسی غیر اسلام دین دیگه بیاره دین ازش قبول نمیشه، چون کامل ترین دینه. ورژن دیگه ورژن قبلی به درده.
نمیخوره، قبول نمیکنه، ارور میده، هنگ میکنه مادر بوده، درسته؟ پس بنابراین لا اکراه فی الدین، نه این که دلم میخواد چهارشنبه ها رو سریم رو بردارم. لا اکراه فی الدین در روش رسیدن به سعادت، از هر مسیری که تو به سعادت ببره اختیار داری بری، نه این که در مسیر جهنم، نه این که در مسیر غلط. دین یعنی روش. حالا این از این چی استفاده کرده؟ این از این استفاده کرده که این آزادی عقیده رو میگه. خیلی هم چی حرفی زده؟ یعنی چی؟ من عقیده اینه که اگه دور خونه، آخه یه عده اومدن گفتن در خونه تو میانجه بریزیم، یونجه خدا آخر شب جمعه میاد، یونجه خرد خدا رو فراموش نکنی تا خدا رو زیاد کنی. این چه جور عقیده ای؟ میگه نداره، به آزادی عقیده است دیگه. کی اسلام چی چیزی گفته؟ کی برهان همچی حرفی زده؟ کجای برهان با این آیه همچیزی گفته؟ من که رو علم عربی هستم موظفم این عقده های داخل این متن رو برای شما بازگشایی میکنم که در خیانت ها شریک نباشم. خب لا یجوز الاصرار على نقاط الخلاف، این یه چیز دیگه است که با اونا حرف هم اصرار بر نقطه ها، ببین نقاط ها نقاط نیست، نقاط فارسا میگن نقاط، نکات نکات نیست، نکات. لا یجوز الاصرار على نقاط الخلاف. کی لا یجوزو؟ قرآن یجوزو، قرآن یهود رو ایشون ادعا میکنه، میگه قرآن اجازه اصرار بر نقطه های خلاف را اجازه نمیدهد. خلاف یعنی اختلاف. پس شد اصرار رو چی معنی کنیم؟ پافشاری، پافشاری بر نقاط اختلاف و دشمنی را جایز نمیداند، اجازه نمیدهد، جایز نمیداند. پافشاری بر نقاط اختلاف و دشمنی و بر دشمنی را جایز نمیداند، برای این که آن آن اینجا رو دیگه معنی نکنید که قشنگ درمه، برای این که از آن کسی سود نمیبرد، برای این که از آن کسی سود نمیبرد، بر همه مردم واجب است. علی کل الناس یعنی بر همه مردم واجب است، ضروری است. ان یتعایشوا مع بعضهم، که با یک دیگر همزیستی مسالمت‌آمیز کنند. یا تعایشو ان که اومد به بازار زمه میشه دلازار، زمه یا تعایشو نه کجاش بود؟ نونش بود، به جای زمه اومده بود، نونش میپره. ان یا تعایشو پس با یک دیگر زندگی کنند، همزیستی مسالمت‌آمیز کنند. خب دنبالش بود با حفظ، با حفظ عقاید خود با یکدیگر، با حفظ مع احتفاظ عقاید خود، عقاید یکی هر یک از آنها با یکدیگر تعایش سلمی کنند. حالا من یک سخت سریع رو بگم یه بار دیگه اصلاحش کنید اگر جایی رو جا به جا نمیشه. بر همه مردم واجب است که هر کدام با حفظ عقاید خود با یکدیگر همزیستی مسالمت آمیز کنند.
معلوم شد؟ دوباره بگم معلوم شد؟ به خاطر اینکه به انهو به خاطر اینکه یا برای اینکه به انهو برای اینکه چی؟ میخواد دقیقی بیاره کل حزبن به ما لدیهم فرهون این چه دلیل آبکی هیچ ربطی به اینجا نداشت این چه حرفیه اینجا باید ببینیم قرآن این آیه را چرا آورده تو قرآن برای چی این کل حزبن به ما لدیهم فرهونه آیا این دلیلش این بوده؟ تو قرآن که پیامبر اگه اینجوری بود پس چرا تو پیامبر گفت با کفار مبارزه کن از نصارا و یهودیا پول بگیر چه حرفیه؟ کل حزبن به ما لدیهم فرهون تو قرآن یه معنی دیگه یه جای دیگه اومده برای یه کار دیگه هست این که هر که خیال میکنه خودش نیسته خودش میفهمه خودش برتره خودش درست میگه این که هر کسی این فکر رو میکنه که کار درستی نیست اونو برداشته و برده زده اینجا مثل این مونه که پاشنه پا رو کنی تو حلقه چشم چه رفتی به هم داره؟ هیچ رفتی نداره و همین این آیه اینه هر گروهی به آنچه نزدشان هست شادان عجب اگه این حرف درسته پس ما نباید به هیچ گروهی بگیم بالا چشه هر گروه رفتی به اون نداره نه این که میگه هر کسی باید به احترام بذاره به عقاید نه منظورش این هست که خدمت رو عرض کنم که با استدلال جلو بره این حرف درست اما اینکه اینجا قرآن گفته باشه هر کی به هر چی داره خوشحاله پس ما میشه کار نکنیم هیچی میشه تو هم درست میگی اونم درست میگه اینم میشه اونم میشه یکی میشه دوام نشه اینجوری نیست قرآن اینجوری نمیگه پس معنی شد هر گروهی به آنچه نزدشان هست شادانند نمیدونم بود که مشاوره این گروه بریم بریم البلاد الاسلامیت مجموعات من الشعوب الکثیرت تختلف و فی لقات و الوانها کشورها یا شهرهای اسلامی تو عربی نو خود این بلاد رو بگیم کشور یا بگیم شهرها با این نکته مجبوریم که کشور معنی کنیم کشور اسلامی مجموعه ای از گروه شعوب چی معنی کنیم؟ شعوب ملت گروه ملت ها گروه ها شعوب جمع شعب فلسطینی یعنی ملت فلسطینی مجموعه ای از ملت ها بسیار است سرزمین اسلامی کشور اسلامی مجموعه ای از ملت های بسیار است که یا در حالی که در زبانشان و رنگهایشان مختلف هستند یا اختلاف دارند یا متفاوت می باشند در متفاوت باشند متفاوت می باشند اختلاف می دارند یعنی متفاوت می شند قال الله تعالی خدا نه که خدای بلند مرتبه ما نمی سوادی که نگاه کنید توی این کتاب های کمک درسی هر کدوم دیدید اینجا میگه خدای بلند مرتبه یک نیست سوال این تعالا علامتش غلطه باید یه خطی برش میداشت یه خطی برش نمیخوام بگم معلف بی سوال بوده یادش رفته چرا؟ برای اینکه اگه خط نذارید این میشه دنباله این
در حالی که این اسم این فعله، فعل نمیتونه مضاف الیه یا صفت این باشه. پس این یه جمله دعاییه، فارس زبان ها بهش میگن جمله دعایی معترضه. پس معنیش این میشه خدا تو پرانتز یا بین دوتا خط که بلند مرتبه هست فرمود، خدا که بلند مرتبه هست فرمود. یا ایها الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی فجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا ان اکرمکم عند الله اتقاکم. ترجمه اون اتفع بلتی احسن یا احسن رو اینجا نوشته. این ترجمه رو یاد بگیرید با اختلافش و مامان من بگیرید چی بوده اینه یاد بگیرید چون تو این امتحانه این بوده فرقی نمی کنم. من گفتم هست این گفته می شود. مثلا شماره دو این دو اینجا هست بلشت اینم تو گفتی. یا اگر ناسو ای مردم انا خلقناکم من ذکر و انثا همانا ما انا مخفف انناس همانا ما شما را از مرد و زن. آقا الان یاد گرفتیم مرد و زن، مرد یعنی ذکر، زن یعنی اونسا. بابا ما پنی سال چهار سال عربی بخونیم تا حالا گفتن مذکر یعنی مرد، مؤنث یعنی زن. خب غلط خوندیم. مذکر یعنی که مردی که خودش یعنی شخصی که خودش یعنی مردا کرده مثل خیلی یعنی خانم ها تو خیام سواره دو چرخه میشن میدونم اونو مذکر شد. یعنی زنان مردنما و مردان مردنما. مرد یعنی مؤنث هم یعنی مردی که خودش چه چیزی زنا کنه. من پسر خانم زیاد دیدی شما. پس مؤنث یعنی کسی که خودش را به انثا زده یعنی به زنا. اما ذکر یعنی مرد، انثا یعنی زن. ای کسانی که ای مردم همانا ما قطعا ما شما از مرد و زن آفریدیم و شما را ملت و قبیله ها ملت و قبیله ها قرار دادیم تا پایین که لینده تعارف با به تفاول یعنی مشارکت توش داره. یعنی توش دو تو کلمه با و همدیگر لازم داره. یعنی تا با یک دیگر را بازشناسی کنیم، یک دیگر را بشناسیم. قطعاً نزد خدا اینجا میگه قطعاً گرامی‌ترین شما نزد خدا، قطعاً گرامی‌ترین شما نزد خدا پرهیزگارترین شماست. یعمرنا القرآن بالوحده. قرآن ما را به وحدت یعنی یک پارچگی وحدت دعوت هم می کنم دست رو می دهم آتصمو به حمل الله جمیعا و لا تفرقوا به ریسمان خداوندی همگی چنگ زنید آتصمو و لا تفرقوا و پراکنده نشوید. یتجلا اتحاد الامت الاسلام تجلی تفقل باب تفقل یتجلا مزارع و
کنتر معنیشو بگم که وقت اون تمام شه. یک پارچگی امت اسلامی، اتحاد امت اسلامی، یک پارچگی امت اسلامی در صورت‌های بسیار یتجلا، یعنی چی؟ جلوه‌گر می‌شود. در شکل‌های زیادی جلوه‌گر می‌شود. از جمله منها، از جمله آن جمع شدن مسلمانان در یک محل در حج. المسلمون هم خمس و سکمان، خمس یعنی یک پنجم، روب یعنی یک چهارم، سلس یعنی یک سوم، سلس یعنی یک ششم، معنی یک پنجم ساکنان جهان مسلمانان هستند. در حالی که در پهنای گسترده ای از زمین، مساحت واسعه، پهنای گسترده از زمین، از چین تا اقیانوس اطلس، من از سین الی محیط الاطلسی، از چین تا اقیانوس اطلس زندگی می کنند. قال الامام الخمینی رحمه الله، امام خمینی که رحمت خدا بر او باد فرمود، قال احدهم کلا من یفرق المسلمین، هرگاه کسی سخنی بگوید که مسلمانان را پراکنده سازد، فعلمو، پس بدانی، انهو جاهل، پس بدانی که او نادان است، امنه، یعنی که او نادان است، یا عالمی است که، برای گسترش اختلاف میان صفوف مسلمانان، صفوف یعنی صفها، تلاش میکنند و رهبر ما آیت الله خامنه‌ای فرمود، هر کس از شما کسی را دید، ببیند، این بهتره، چون من شرط ماضی رو به مضارع تبدیل میکنم، هر کس از شما کسی را ببیند که به تفرقه دعوت میکند، پس ف هو امیر العدو، پس او امیر یعنی مزدور، پس او مزدور دشمن است، این الصحیح و الخطا سبب است یجوز اصرار على نقاط الخلاف والبطلان الدفاع عن الحقیقت. ببین چقدر سوالاش، اجازه داریم بر نقاط اختلاف و دشمنی به خاطر دفاع از حقیقت اصرار کنیم بر اساس اطلاعات کتاب. باید بگیم این کلمه غلط است، این جمله غلط است. رسالة الاسلام قائمة لها اساس المنطق والاجتناب الاصطلاحات، این درست است. پیام اسلام ایستادگی بر اساس منطق و اجتناب از بدی است. علی کل الناس ان یتعایشوا مع الاسلام تعایشا سلمی، بر همه مردم واجب است که کنار همدیگر با همدیگر با زندگی مسالمت‌آمیز زندگی کنند. درسته. بعضی
بعضی از ملت ها بر بعضی دیگر به خاطر رنگ برتری دارن، فضل دارن. غلط. یک چهارم ساکنان جهان مسلمانند. غلطه. اعلم. خب من اشکال افعال شماره دو هست، یه بار دیگه راهنمایی میکنم. اینها هم جدول واو هاست. گفته در درس گذشته با چند فعل که سه شخص مفرد ماضی آنها بیش از صرف داشت آشنا شدید، یعنی ثلاثی مضی. اکنون با چند فعل دیگر آشنا میشوید. تشاوبهم ببین وزنش تفاعل یا تفاعل و تفاعل تفاعل تازه باب تفاعل شد. تشاوبهم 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 فرحم یا فرح و فرح تفریح وزنش فعلا یا فعل و فعل تفقیم الان فهمیدیم به جدول با جالسر یا جالس و جالس مجالسر میشه فعلا یا فعل و فعل مفاعلا اخرج یخرج و اخرج اخراج اخرج یخرج و اخرج افعال حالا فهمیدیم چیه؟ خرج خارج شد، اخرج یعنی بیرون آورد، یعنی متعدی کرد. فایده اخرج، فایده باب افعال متعدی کردن فعل. یادت باشه جالس باب مفاعل است، جالس یا جالس و جالس مجالس معنیش وقتی یه هم آورده یعنی با هم دیگر، یعنی مشترک بودن میرسونه، توش یه اشتراکی هست. هم برای همین آوردن بهش نگفت نشست، نگفت نشستن کرد، گفت چی؟ هم نشینی کرد. با یه نفر دیگه یه رفت نشست، حالا ما نمیدونیم کجا بوده، پارک بوده، کجا بوده، هر چه بوده، هم نشینی کرد. فرحا یعنی چی؟ شاد. فرحا یعنی شاد شد، یعنی خودش شاد شد. اما فرحا یعنی دیگری رو شاد کرد، پس مفعول گرفت، پس متعدی شد. از فایده باب فرح یا فرح و فرح تفریح، فقل یا فرح و فرح تفعیل و فایده باب حق علی یفر و حفر افعال هر دوتا یعنی متعدی می سازه فعل رو، هر دوتا متعدی می کنه. تشابه هم یا تشابه و تشابه تشابه تفعال یا تفعال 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 باب تفعال هم کنه کنه هم اومد دوش، یعنی اینو مشارکت رو می رسونه. نکن مثل مثلا مزغاله شد، مثل گل شد، خب همانند شد، یعنی دو طرفه این هم شدن و با یک دیگر همانند شدن. فهمیم؟ این هم فایدهش مشارکت رو میرسونه، مشارکت رو میرسونه، مشارکت رو میرسونه، متعدی میکنه، متعدی میکنه. آیا همیشه همین معنی رو در لده؟ یعنی معنی غالبی، یعنی در بیشتر موارد این معنی رو دارم، در بیشتر موارد این معنی رو دارم. این هم قاعده این درس بوده، فقط معنی کردناش مهم بود که در رویل معنیشم بدونیم. اختبر نفسه، ترجمه افعال. خب، ترجمه افعال اینجا ماضی مضارع مستر، ماضی مضارع مضارع مستر هر این کمک میگیریم، داد و ستد کردن مسترشه. پس این چه تر داد و ستد کرد؟ داد و ستد میکند، داد و ستد کن میه یکی از این کمک میگیریم، هم مستر. ببین مستقیم درس نداده، غیر مستقیم گفته هم مستر کمک میگیریم. مستر گفته یاد دادن، پس حال که من ماضی شمیشه این واقع ماضی علم از رنگاش میتونیم بفهم علم هم یاد دار یا علم یاد میدهد، علم یاد بده. بریم بعدی ماضی مضارع هم مستر کار طبق یعنی نامنگاری کرد. ببین توش دو نفریه، یه نفری نیست، مشارکت نیست. یو کاتب رو نامنگاری میکنن، کاتب نامنگاری کن، دو نفری حد در حد. ماضی مضارع هم مستر ادخال داخل کردن، ادخل داخل کرد، یدخل رو داخل میکنن، ادخل داخل کن. مکالمه در گروه های دو نفر شبیه به گفتگو زیر رو در کلاس اجرا کنیم. فی سال، سال یعنی سالان، تفتیش یعنی بازرسی، بازدی، جمرک یعنی گمرک. گفته بود در سالن بازرسی گمرک شرط جمرک، شرطی گمرک. از ظاهره یعنی زن ظاهر، اجلبی حال الحقیبه الى هنا، این چمدان را به اینجا بیاور. الا حین
چشمم نی برادرم ولیکن ما هی مشکلت ولی مشکل چیست؟ تفتیش بسیطون یه بازرسی ساده است لا بحثت هیچه ایبی نداره افضل لمن حاضر حقیقه ببخشید این چمدان مال کیست؟ لحسفتی برای خانواده من است افتحی ها من فاضله چون مهندس بود گفت افتحی نگو افتح لطفاً من فضل معادل رجاعنه یعنی لطفاً لطفاً آن را بگوشا تفضل بفرما چمدان من گشوده شده است برای بازرسی چمدان من برای بازرسی گشوده شده است معادل الحقیبه در چمدان چیست؟ فرشات و اسنان، مسواک، معجون، خمیردندان و منشفه حوله و مرابس و لباسها ما حال کتاب، این کتاب چیست؟ لیسه کتابا، کتاب نیست بل دفتر ذکریات، دفتر خاطراته ما حال حقوق، این قرص ها چیست؟ حقوق و محدده، قرص های آرام بخش اندی صدا کن، من سردرد دارم نگی نزد من سردرد است من سردرد دارم هاته این غیر مسموحتن این غیر مجاز است ولیکن انا الحاجه الیها جدا ولی من به آن خیلی نیازمندم لا بأس خیلی ندارد شکرم سپاسگزارم اجمعی بزنم به اجمعی آن را جمع کن و خبی و از اینجا و برو فی امان الله خدا حافظ جمارک دری گمرک من فضلی مادر لطفاً ذکریات خاطرات سالت سالون درس ما تا اول تمرین های درس چهارم پایان لطف کنم حتما برای جلسه آینده تمرینای درس اول رو انشالله درس چهارم رو حل میکنم و آماده برای آزمون از چهار درس اول شما رو به خدای بزرگ میسپارم خسته نباشید الی اللقاء مع السلامه و صلی الله علی محمد و آله الطاهرین